بسم الله الرحمن الرحیم. سلام بینندگان عزیز، من عمار حسینی با خبر شبانگاهی از استودیوی خبر شبکه جهانی امام حسین علیه السلام در شهر مقدس کربلا در خدمت شما بینندگان محترم هستم. با هم بپردازیم به سرخط خبرهای امشب. افت شدید شاخص جهانی انتخابات آزاد و منصفانه در سال 2023. آستان مطهر علوی میزبان هفته بین المللی الصادقین. آغاز جشنواره سینمایی دین در ایتالیا. و اقدام جالب یک جوان لبنانی به مناسبت میلاد رسول مهربانی ها. وقت شما بخیر. در گزارش جدید مؤسسه بین المللی دموکراسی و کمک‌های انتخاباتی IDEA، شاخص جهانی انتخابات آزاد و منصفانه در سال 2023 با بیشترین کاهش ثبت شده مواجه شده است. کاهش مشارکت مردم و افزایش چالش‌های مرتبط با تقلب و دخالت‌های خارجی مشروعیت انتخابات را تهدید می‌کند. این گزارش هشدار می‌دهد که روند دموکراسی در جهان برای هشتمین سال متوالی با افت مواجه شده و ضرورت اقدامات فوری برای حفظ سلامت انتخابات و مقابله با تهدیدات فزاینده را مورد تأکید قرار می‌دهد. همکارم در گزارش خود این موضوع را مورد بررسی قرار داده که با هم می‌بینیم. به گزارش مؤسسه بین المللی دموکراسی و کمک‌های انتخاباتی IDEA مستقر در استکهلم، شاخص جهانی انتخابات آزاد و منصفانه در سال 2023 بیشترین کاهش خود را از زمان ثبت آمار تا کنون تجربه کرده است. این گزارش نشان می‌دهد که کاهش اعتماد و انتخابات و کاهش مشارکت مردمی اعتبار و مشروعیت انتخابات را در سراسر جهان تهدید می‌کند. بر اساس این گزارش سال 2023 هشتمین سال متوالی است که عملکرد دموکراسی در سطح جهانی با کاهش جدی روبرو بوده و این طولانی ترین دوره کاهش از زمان آغاز ثبت داده ها در سال 1975 است. شاخص های جهانی وضعیت دموکراسی که شامل بیش از 100 متغیر می شود بر اساس 4 دسته اصلی ارزیابی شدند: نمایندگی، حقوق، حاکمیت قانون و مشارکت. در این میان شاخص مرتبط با انتخابات آزاد و منصفانه و نظارت پارلمانی که زیر شاخه نمایندگی است بیشترین افت را در سال 2023 داشته است. کوین کاساس دامورا، دبیر کل مؤسسه بین المللی دموکراسی و کمک‌های انتخاباتی IDEA در این گزارش تأکید کرده است این گزارش فراخوانی برای اقدام فوری در جهت حفاظت از انتخابات دموکراتیک است. وی در ادامه می‌افزاید موفقیت دموکراسی به عوامل مختلفی بستگی دارد، اما اگر انتخابات دچار مشکل شود دموکراسی عملاً غیر ممکن می‌شود. این نهاد نظارتی اعلام کرد که تهدیدهای فزاینده‌ای مانند دخالت دولت‌ها در فرایند انتخابات، ثبت نام‌های غیرقانونی رأی‌دهندگان، مشکلات شمارش آرا و افزایش مداخله خارجی، اطلاعات نادرست و استفاده از هوش مصنوعی در کمپین‌های انتخاباتی بر روند دموکراسی سایه انداخته است. همچنین مشارکت جهانی رای‌دهندگان به میزان 55.5% در سال 2023 کاهش یافته است، در حالی که این رقم در سال 2008 حدود 65% بوده است. در حدود 20% از انتخابات‌های جهانی بین سال‌های 2020 تا 2024 یکی از نامزدهای بازنده نتایج انتخابات را نپذیرفته است.
این گزارش همچنین اشاره دارد که عملکرد دموکراسی در ایالات متحده که در سال جاری شاهد برگزاری انتخابات ریاست جمهوری است، در 2 سال گذشته بهبود نسبی داشته، اما تلاش برای ترور رئیس جمهور پیشین دونالد ترامپ در ماه جولای امسال خطرات موجود را برجسته کرده است. دکتر حسین علیزاده، کارشناس مسائل سیاسی و امور بین الملل از لندن، پیرامون این گزارش مهمان ما هستند. آقای دکتر علیزاده سلام. گزارش رو در رابطه با افت شدید شاخص جهانی انتخابات آزاد و منصفانه دیدیم و شنیدیم. تحلیل شما رو هم در این زمینه بشنویم. البته تعبیر انتخابات آزاد و منصفانه، در واقع در انگلیسی بهش میگن free and fair election، یعنی دو عنصر مهم میبایستی همزمان وجود داشته باشه. یکی آزاد بودن انتخابات هست، دومی منصفانه بودن. این به این معنی است که گاهی در انتخاباتی عنصر آزادی نیست، گاهی در بعضی انتخابات در بعضی کشورها عنصر منصفانه بودن نیست و گاه هر دو مفقود هستن، ولی اسمش رو میگذارن انتخابات. ما داشتیم مثلا در دوران مبارک در مصر چنین بود که او تنها نامزد انتخابات بود و مردم پای صندوق رای میرفتن یک بله و نه، آری و خیر رای میدادن. بعد میگفتن اگر آرای خیر و منفی بالاتر باشد و ایشان رأی نیاورد، بعد میریم سراغ انتخاب نفر بعدی رو پیدا میکنه. خب ببینید، متوجه میشید که چنین مکانیزمی اسمش رو گذاشتن انتخابات، اما آیا این یک انتخابات آزاد هست یا انتخابات منصفانه هستش؟ خب نه. ببینید، مثلا یکی از مشکلاتی که در انتخابات کشورهای جهان سوم رخ میدهد این است که عنصری به نام رد صلاحیت، یعنی دیسکوالیفیکیشن کردن، زیاد دیده میشه. در انتخابات ایران هم ما خیلی به شدت شاهد این مسئله هستیم. مثلا جالب هستش که همین آقای رئیس، آقای پزشکیان، دیرو پلی روز در یک کنفرانس مطبوعاتی خودش گفت، موجب خنده هم شد، که گفت خود من رو رد صلاحیت کرده بودن. به چه صفت؟ به صفت این که به اصطلاح اتباع و پیروی از احکام اسلام نمی کنن. خب همون کس برای مجلس رد صلاحیت شده بود، الان رئیس جمهور شده. میخوام بگم که این مسئله رد صلاحیت ها، حالا در ایران رو مثال زدم چون مثال دم دستی بودش، اما در خیلی کشورهای دیگه که در واقع از عنصر انتخابات صرفاً برای اینکه برای خودشون مشروعیت درست بسازن، نه اینکه مشروعیت داشته باشن. منظورم چیه؟ منظورم این هستش که ما مثلا در عراق صدام حسین شاهد بودیم که در آخرین انتخاباتی که او انجام داد اعلام کردش که من بالغ از 90%، 95% چقدر من رأی آوردم. خب بس او هم به سراغ انتخابات میده. یعنی ما میبینیم که در نظام‌های دیکتاتوری هم متوسل به ابزار انتخابات میشوند. به چه منظور؟ به منظور اینکه آیا چرخش نخبگانی در جریان باشه، آیا چرخش مدیریتی در جریان باشه. چون انتخابات اصلش این هستش که هر کسانی که اصلا هستن برگزیده بشن توسط موکلین خودشون مردم. آیا به این منظور صدام حسین چه انتخاباتی رو برگزار می‌کرد؟ قطعا نه. ولی اینکه عنوان اینکه انتخاباتی بعد در کشور من انجام شده برای هر دیکتاتوری هم لذت بخش است. حالا این صحبتم رو جمع کنم. این گزارشی که بهش اشاره کردید گزارش مهمی تلقی میشه، از بابت اینکه وقتی در اسکیل جهانی نگاه کنیم، روند اینکه انتخابات فری اند فیر، انتخابات آزاد و منصفانه داشته باشیم بر اساس همون 4 فاکتوری که در گزارش هم آمده بود، کاهش پیدا کرده. این معنیش این هستش که چرخش نخبگانی کاهش پیدا کرده و این در نهان خودش یک نوع خطری رو ایجاد میکنه. یعنی چی؟ یعنی اگر که ما در یک نظام سیاسی
اجازه ندهیم که چرخش نخبگانی اتفاق بیفتد، پس اون که نظام سیاسی داره به طرف دیکتاتوری میرود به همین بله. سادگی. این گزارش از این جهت حائز اهمیت هستش که در سال 2023 ارزیابی کردن که روند انتخاب آزاد و منصفانه بله. کاهش بده ممنونم. کرده. البته پیرامون این موضوعات بسیاری هستش که بعدا بهش میپردازیم. ممنونم. با تشکر از دکتر حسین علیزاده، کارشناس مسائل سیاسی و امور بین الملل از لندن، که پیرامون این گزارش دعوت ما را پذیرفتند. بینندگان گرامی، برنامه را با چند خبر کوتاه ادامه می دهیم. مقامات راجستان، بزرگترین ایالت هند، درخواست هرگونه راهپیمایی و جشن میلاد حضرت محمد صلی الله علیه و آله توسط جامعه مسلمانان را رد کردند. گفتنی است این تصمیم با توجه به تنش‌های مشترکی که در روز شنبه در این منطقه حساس رخ داد اتخاذ شده است. رئیس جمهور اندونزی به منظور تقویت صنعت حلال در این کشور اقدام به افتتاح مرکز مالی اسلامی در جاکارتا نمود. جوکو ویدودو رئیس جمهور اندونزی روز گذشته مرکز مالی اسلامی اندونزی را افتتاح کرد و هدف از این بازگشایی را کمک به صنایع محلی برای ورود به بازار جهانی حلال عنوان نمود. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه به نقل از الجزیره، فعالان در شبکه‌های اجتماعی کلیپی ویدیویی از مسعود اوزیل، ستاره ترک تبار فوتبال آلمان، را در حالی که در حال تمیز کردن مسجدی در شهر استانبول ترکیه بود پخش کردند. این کلیپ ویدیویی اوزیل را در حال تمیز کردن مسجدی در محله اوزکودار در بخش آسیایی استانبول نشان می‌دهد و کاربران شبکه‌های اجتماعی این کار بازیکن ترک تبار را تحسین کردند. برنامه جهانی غذا می‌گوید که دست کم 12 میلیون نفر از مردم افغانستان نمی‌دانند که وعده غذایی بعدی آنها از کجا فراهم خواهد شد. این سازمان هشدار داده است که در حال حاضر 4 میلیون کودک شیرخوار و مادران باردار به سوء تغذیه دچار هستند. آژانس پناهندگان اتحادیه اروپا با انتشار گزارش تازه‌ای گفته که در نیمه اول سال 2024 میلادی 45 هزار شهروند افغانستان به کشورهای اروپایی درخواست پناهندگی دادند. بر اساس این گزارش، افغانستانی ها پس از سوری ها دومین گروه بزرگ متقاضیان پناهندگی در اروپا هستند. تعداد 100 ساله ها در ژاپن از 95 هزار نفر گذشت که برای 54 مین سال متوالی رکورد بالایی را رقم زد. وزارت بهداشت و رفاه ژاپن اعلام کرد که 95119 نفر 100 سال یا بیشتر سن دارند که نسبت به سال گذشته 2980 نفر افزایش داشته است. در میان زنان با تعداد 83958 نفر بیش از 88% از کل را تشکیل می‌دهند و تعداد مردان 100 ساله و بالاتر 11161 نفر است. بر اساس یک نظرسنجی، یک پنجم پزشکان عمومی از ابزارهای هوش مصنوعی AI مانند چت GPT برای کمک تشخیص بیماری و یا نوشتن نسخه برای بیماران استفاده می کنند. با این حال محققان خطر استفاده از هوش مصنوعی در تشخیص بیماری و نوشتن نسخه را نادیده نگرفته و اظهار می کنند ابزارهای هوش مصنوعی می تواند خطر آسیب رساندن و تضعیف حریم خصوصی بیمار را داشته باشد، زیرا مشخص نیست که شرکت های اینترنتی که پشتوانه های اطلاعاتی هوش مصنوعی هستند چگونه اطلاعاتی را جمع‌آوری کرده و استفاده می کنند.
یک نوآوری پیشگامانه به یک مرد مبتلا به یک بیماری عصبی ALS این امکان را داده است که فقط با استفاده از ذهن خود به دستیار صوتی هوشمند شرکت آمازون موسوم به الکسا فرمان دهد. این فناوری نوآورانه که شامل یک ایمپلنت مغزی کوچک است به بیمار اجازه می‌دهد تا فعالیت‌های روزانه خود را مدیریت کند و بدون تلاش فیزیکی به این سرگرمی‌ها دسترسی داشته باشد. آستان مطهر علوی از برگزاری فعالیت‌های هفته بین‌المللی الصادقین به مناسبت میلاد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و امام صادق علیه السلام به مدت 8 روز در عراق خبر داد. در همین راستا حیدر رحیم رئیس حوزه رسانه‌ای آستان مطهر علوی گفت جشنواره امسال علاوه بر فعالیت‌های عقیدتی مذهبی جشنواره‌های شعر و نشست‌های علمی تخصصی خواهد بود. رئیس اداره رسانه آستان مقدس علوی ادامه داد در دوره امسال این جشنواره علاوه بر برگزاری فعالیت‌های فرهنگی سومین جشنواره بین‌المللی شعر رسول اعظم با حضور شاعرانی از داخل و خارج عراق در صحن مطهر علوی برگزار می‌کند. لازم به ذکر است آستان مطهر علوی به مناسبت میلاد رسول اکرم محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و امام صادق علیه السلام صحن و رواق‌های این آستان را با پلاکاردها و پارچه نوشته‌های سبز رنگ آذین بندی کرده است. 27مین دوره جشنواره بین‌المللی فیلم دین یا مذهب با سابقه ترین جشنواره فیلم دینی و معنوی از 18 سپتامبر 2024 رسما کار خود را به مدت یک هفته در شمالی ترین منطقه ایتالیا یعنی شهر تورنتو آغاز کرد. گفتنی است فیلم های شرکت کننده در این جشنواره دارای موضوع دین و معنویت بوده و این جشنواره به معرفی و پخش سینمای معناگرا اختصاص دارد و تنها جشنواره است که این گروه از فیلم ها را در ایتالیا معرفی می نماید. لازم به ذکر است فیلم های با موضوع مذهبی و گفتگوی ادیان از تمامی ادیان مسیحی، مسلمان، یهودی و بودایی از کشورهای مختلف در این جشنواره شرکت می کنند. در پایان شایان ذکر است 27 سال سابقه پرثمر و تلاش جدی برگزار کنندگان این جشنواره باعث شده که بتوانند ریشه های خود را به عنوان جشنواره جدی و مطرح در بین جشنواره های فیلم ایتالیا بازنماید. یک جوان لبنانی با در دست داشتن بنری که روی آن حدیثی از پیامبر خدا صلی الله علیه و آله نوشته بود در مکانهای عمومی در لبنان حضور یافت و توجه مردم را در فضای مجازی به خود جلب نمود. بر روی این بنر به نقل از پیامبر خدا صلی الله علیه و آله نوشته بود به مردم لبخند بزنید، سبب افزایش احساس شادی و عشق در بین مردم می شود. این جوان که نخواست نامش فاش شود اشاره کرد که هدفش از این اقدام یادآوری ارزش‌های حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله از جمله رحمت و بردباری ایشان، تقویت پیام پیامبر که مبتنی بر عشق، صلح و همزیستی مسالمت‌آمیز بود می باشد و ابراز امیدواری کرد که این حرکت ساده اما مؤثر سبب یادآوری ارزش‌های واقعی اسلام باشد. در آستانه بازگشایی مدارس در کشورهای مختلف 25 میلیون کودک پاکستانی از رفتن به مدرسه محروم هستند. بر اساس گزارش‌های رسیده بیش از 17 میلیون کودک بین 5 تا 9 سال از جمله 5 میلیون پسر و 6 میلیون دختر از تحصیل محروم هستند که نشان دهنده بحران جدی آموزش در پاکستان است. این گزارش همچنین نشان می‌دهد که تعداد دانش آموزانی که در آموزش عالی تحصیل نکرده‌اند به حدود 6 میلیون نفر می‌رسد که 3 میلیون پسر و 3 میلیون دختر هستند.
کارشناسان معتقدند این وضعیت نگران کننده منعکس کننده چالش های بزرگی است که نظام آموزشی کشور با آن مواجه است و نیاز به تلاش های بیوقفه برای رفع شکاف های آموزشی و دستیابی به دسترسی برابر به آموزش را مهم و برجسته می کند. گروه های حقوق بشری در تونس از دستگیری دست کم 97 نفر از مخالفان گروه النهضه پیش از برگزاری انتخابات ریاست جمهوری در این کشور خبر دادند. در همین راستا عفو بین الملل با محکومیت این دستگیری ها و اتهاماتی شبیه به توطئه و سایر اتهامات تحت قانون مبارزه با تروریسم تأکید کرده که مقامات تونس به طور فزاینده‌ای اعضای مخالف سیاسی خود را مورد آزار و اذیت قرار داده و آزادی رسانه‌ها و مخالفان را با محدود کردن روزنامه‌نگاران مستقل، مدافعان حقوق بشر و سازمان‌های غیردولتی NGO محدود کردند. گفتنیست هفته گذشته چندین سازمان حقوق بشری از ایجاد یک کمیته بین‌المللی حمایت از آزادی‌ها در تونس خبر داد که این کمیته خواستار برگزاری انتخابات آزاد و شفاف، آزادی افراد ناعادلانه بازداشت شده و از مقامات خواست تا اقدامات سرکوبگرایانه خود علیه جامعه مدنی را متوقف کند. نگاهی دوباره به سرخط خبرها. افت شدید شاخص جهانی انتخابات آزاد و منصفانه در سال 2023. آستان مطهر علوی میزبان هفته بین المللی الصادقین. آغاز جشنواره سینمای دین در ایتالیا. اقدام جالب یک جوان لبنانی به مناسبت میلاد رسول مهربانی ها. 26 میلیون کودک پاکستانی به مدرسه نمی روند. و سرکوب شدید قبل از انتخابات ریاست جمهوری در تونس. عزیزان بیننده، از اینکه تا پایان این بخش خبری با ما همراه بودید سپاسگزاریم. شب خوش، خدایا رو نگهدارتون.